یک سلام جانانه به تمام برادران عزیز، به تمام خواهران عزیز تقدیم نموده. انشالله که صحتمند و خوش و خرسند باشین. من وحیدالله لطفی بنده و خدمت شما هستم. ما میخوایم که به شما یک تعداد عزیزان ما در مسنجر بر من مسیج کرده بودن که من نمیتونم که همین ویدیو را از ایران یا از افغانستان تماشا کنم، چون مشکلات یا اینترنتی است یا مشکلات تکنیکی است. من این ویدیو رو براتون جور میکنم که شما چطور بتونین ویدیوهایی را که پست میکنم از او مستفید شوین و بیاموزین و بتونین که تماشا کنین. مثلا این ویدیو را من پست کرده بودم که شما اگر میخواین که در کامپیوتر شغل داشته باشین و با آموزش کامپیوتر، کورس های کامپیوتری علاقه دارین، ما براتون در خدمتتان هستم. اینمی ویدیو را جور کرده میرم. هر ویدیو بر شما از یک طریق از یک طریق کمک میشه و این ویدیو را که حال جور میکنم براتون نشان میدم که اگر مثلا دوست عزیز ما که این ویدیو را نتونستن باز کنن، ما براتون میگم که چطور شما خود کمک کنین که همین ویدیو را تماشا کنین، یا این ویدیو را یا این ویدیو. هر کدامش که هست در اینترنت تمام چیزا که هست. مثلا سعی کنین ما یک تاب نو اوپن کردم، اینجا کلوز که کنم سعی کنین اینی سیدان تاب اوپن است. این تاب کرنت است که هایلایت شده گیره در حساب مانا میده که در این نیستم. اگر در اینجا میرم در این نشان میده. این تاب کلک میکنم بیرون نشان میده. اگر زوم ما کلک میکنم در اینجاست. این حال اگر من میخوایم یک تاب نو جور کنم، اینجا پلاس کلک میکنم. دیفالت براوزر ما گفتیم که وقتی که من تاب نو اوپن میکنم همیشه گوگل اوپن کنم. این حال اگر مثلا این را میخوایم کلوز کنم کلوز میشه. این سه دانه دیگه من کلوز نمیکنم، امیر نو اوپن میکنم و شما نشان میدم. مثلا سعی کنید اینجا گوگل وبسایتش هست، سرچ انجینش اینجا نشان میده که شما چیز رو میخواید امروز پیدا کنین یا جستجو کنین یا سرچ کنین. اگر اینجا یورلش که هست خودش رو نوشته کنین www.google.com، مثل از ایست که شما در گوگل رفته باشید. اینی سیکیور پیج که هست، لاک که هست، این به نام سیکیور پیج است که میگه کنکشن سیکیور. مانا میده که تمام دیتایی که بین شما از کلاینت و بین گوگل سرور تبادله میشه از طریق سیکیور انکریپشن شا الگوریتم میشه که اینی سرتیفیکیتش هست، HTTPS هست. اینی star.google.com که چی با doc.google.com برین، چی در www.google.com برین. امی سرتیفیکیت میافه. اینی سرتیفیکیت مثلا سعی کنید SHA-256 فینگرپرینتش است. این در حساب میگیتونه که شما سیکیور هستین، از این چیزی نترسین، کسی حق نمیتونه دیتایی که بین شما و گوگل است. اینی سیکیور پیجه که میبینید شما سیف هستین. اینان در گوگل یک سرچ انجین است. اینجا سرچ اینی که چیزی که نشان میده، آیکان را که نشان میده بر سرچ، اینمی میگیتونه که شما اگر میخواین یک چیز سرچ کنین در سرچ انجین گوگل یا در دیتابیس گوگل شما سرچ میکنین. اینا اگر مثلا شما وبسایت نشته میکنین، میگین که www.mywebuniversity.com worldwideweb.mywebuniversity.com. اینی را که سرچ میکنین گوگل پیدایش میکنه، میگه اینجا وبسایت هست به نام MyWebUniversity.com. اینجا در سرچ کردیم این را میپالیم، این وقت اوپنش میکنه. اگر مثلا ما بخوایم که امور خودم نشته کنم، اینجا چی google.com نشته میکنین، چی نشته میکنین در سرچ انجین نشته میکنین MyWebUniversity.com، امو وب پیج میره. اینی URL است در Uniform Resource Locator. وقتی که اینجا نشته میکنین MyWebUniversity.com و MyWebUniversity میره. اگر میخواین به گوگل برین در گوگل میره. اگر میخواین به یوتیوب برین به یوتیوب میره، youtube.com که میزنین اینجا به یوتیوب میره. اینال اگر مثلا شما میخواین که به youtube.com/@mywebuniversity برین، اینال اینی ادش که میزنین شما را
و at MyWebUniversity میره که میگه که شما سرچ انجینتون اصلا از یوتیوب است، از یوتیوب است و at MyWebUniversity ویدیوش میخواین سعی کنید. ما اینی یونیفورم ریسورس اندیکیتورز اور URI است، این واده که اینی URLش است تا به اینجا باز ویدیوش که است URIش است که بعد از اون اکواری استرینگ احترامی داشته باشد. اونا رو یک دفعه که یاد میگیریم باز براتون زیادتر تشریح میکنم. حالا ما میخوایم که تنها بفهمید که یک سرچ انجینی که میرین در گوگل، مثلا همین چینل اگر آدرسش بفهمید چطور درش میرین در آسان. اگر مثلا اینجا سعی کنید من با یوتیوب میرم، این رو پاپ میکنم اینجا را تنها ببخشید که اینا رو پاک میشن لاک شده در پلاس میزنم نشته میکنم youtube.com ببخشید که روز شده یک ثانیه مایل جور کنم http MyWebUniversity In Farsi. اگر سعی کنید هر کدام شکل سرچ میکنید تایپ من نمیتونستم به خاطر که لاک شده بود. سعی کنید شو دسکتاپ کیبورد من لاک شده. این تو که میشه یکان دفعه صبر کنید که دلیلش بفهمید که چی است. حالا من میتونم تایپ کنم youtube.com. خود کامپیوتر اگر پروس شد باید اینجا برید در تاسک منیجر پروسس و مموری اونا رو سعی کنید که علایده گپ است. دیگه روز براتون در دیتیل میتونم که اینا رو تشریح کنم. مثلا مموری تان صحیح باشد، اینا پروسسور سی پی یو اوورلود نشده باشه اینا. خب فعلا ما میایم پس در اینجا سعی کنید MyWebUniversity.com که نشته میکنید. اگر شما بخواید که در youtube.com برید اینجا میبریتان در youtube.com. اینا شما میگن که پیدا کن مرا برم MyWebUniversity را پیدا کن. اینا سعی کنید میبریتان در چینل MyWebUniversity من که در زبان انگلیسی که است. اینا اگر اینجا پس میگن در یوتیوب امیرا ایوازه که نشته کردید MyWebUniversity اینی رو به نام چینل هندل میگه. اینا ما یک چینل دیگه با فارسی با شما ازدان جور کردیم که امیرا نشته میکنید این فارسی. اینا سعی کنید این چینل فارسیش است. اینه که کلیک میکنید at MyWebUniversity اینه میمیه at MyWebUniversity In Farsi. این مانا میده که مثل که اینی را یورال اگر شما میخواهید که دایرکتلی ایج در یوتیوب نرین چیز نکنید اینی را ضبط کنید یا اگه تا که پروگرامر میشه اینا میشه دیولپر میشه او را میفهمه که اینی یورال ما که سرچ میکنم در جایی که برم این برام پیدایش میکنم اونم را مثلا نمیره. اگر مثلا سعی کنید اینیش پاس کنم من برم بگم که در MyWebUniversity برم در چینل MyWebUniversity اگر میره به چینل دیگه برم مثلا خود یوتیوب برم در یوتیوب اینی وای پاس کنم اینجا تایپوسته در یوتیوب میره. اینا در داخل یوتیوب هم سرچ داره. شما مثلا سعی میکنید میگن که چی دست بر ما به نشان بده MySQL در چینل MyWebUniversity In Farsi. اینا شما که میکنید سرچتان دو دانه کوری استرینگ دایش پاس کرده که دو استرینگ پاس میکنه. ایران کویری میکنه و ایران کویری میکنه. اینا که سرچ میکنه سعی کنید هم لغت at MyWebUniversity چینل ما یافت هم لغتی که MySQL اگر کسی نشته کرده باشه او را پیدا میکنه. اینا اگر مثلا شما میگید خب ما یافتم این در چینل است شما میخواید که ویدیو را سعی کنید اینجا کامل سلام جانانه خدمت همه شما باشید که را پاس کنم. این که پاس میکنید
چینل که واچ میکنین اگر خودتان در این چینل برین از اینجا هر کدام از این میتونین که انتخاب کنین. مثلا نیشه کلیک میکنین این سعی میکنین کلوز میکنین، مثلا این سعی میکنین نه این چینل سعی میکنین هر کدامش هم رقمی واچ میکنین. این حال اگر شکل سادهش مهمتان نشته کنین که یوتیوب این فارسی اینی را که نشته کنین سعی کنین youtube.com/@MyWebUniversity In Farsi اینی را که نشته کنین در اینمی URL کل امی وبسایت براتون نشان میده یوتیوب چینل مرا. این حال در اینجا که هست سعی کنین اینجا تماس دارد در هوم پیجش که هست اینی شورت ها و اینا رو نشان میده تمام چیزایی که دفعتا داول است. این حال اگر ویدیو رو کلیک کنین در زیر ویدیو این ویدیو دیگه است. این حال اگر شما اینی ویدیو رو میخواین سعی کنین در این کلیک میکنین. اگر مثلا در ویدیو شورت میرین یا میرین در پلیلیست در زیر پلیلیست سعی میکنین که کدام ویدیو است. اگر کلش سعی میکنین پلی آل رو کلیک میکنین این حال جور میشه. منتها در ویدیو که اگر سابسکرایب نکرده باشید باید اول سابسکرایب. مردم شریف افغانستان، مردم شریف ایران، مردم شریف اینجا چیز میکنم باشین که مردم شریف تاجیکستان شما بگه تاجیکستان تقدیم میکنم و بعد از این حال من براتون نشان میدم که اینجا مسایی کنین سابسکرایب هستم در چینل خود. شما باید سابسکرایب کنین که 14 دانه چیز نیست که من شما را هر روز ویدیو جور کنم. همون 14 دانه که 3 ماه پیش یا 4 ماه پیش بود همون 14 دانه بازم باشه. این حال شما اگر علاقه نشان میدین از این که در چینل ما این افغان میگیم که ما درس نیست و سر ما مکاتب کلوز است، درست است که برای هر کدام ما امور رقم اپورچونیتیه که باید باشه حداقل اون نیست. خدا کمکتان کنه انشالله روز میرسه که امو شرایط میسر میشه تا که شما خدا باید کمک کنین چیزایی که در دستتان است از او استفاده کنین. ما تقریبا 6 ماه یا 7 ماه میشه که ویدیو چینل جور کردیم اما مو 14 نفر که در هفته اول بود یا ماه اول بود بعد از او دیگه کسی واش نمیکنه یا که ویدیوهای من چندان ویدیوی نیست ارزش نداره که وقت شما رو ضایع کنین یا که شما علاقه ندارین. اگر شما علاقه ندارین ما باید بفهم که ما دیگه یا ویدیو خوبتر جور کنم یا دیگه ویدیو جور نکنم. به خاطر که من میفهمم که ویدیوهایی که به زبان انگلیسی جور میکنم هزاران نفر هر روز واچ میکنن و کلشان سابسکرایب میکنن و همیشه وقت مزروی کامنت ها میبینم. اما نفرات اگر مثلا دیدن نتونن او مشکل نیست، او را آدم میتونه که این ویدیو رو سعی کنین از این بیاموزین که شما چطور میتونین ویدیو را ببینین. خب بازم خداوند بزرگوار می سپارمتان. آرام باشین. اگر کدام مشکل داشتین که نتونستین از این ویدیو چیزی یاد بگیرین لطفاً برای ما کمک کنین که ما بتونم به شما کمک کنم. بر ما یک کامنت نوشته کنین که شما مثلا ویدیو رو باز نمیتونین. اینال ما این ویدیو رو جور کردم شما میفهمین که چطور باز نمیتونین. اگر باز مشکل نیست، مشکل است حتما اینترنت ندارین. اول باید اگر دیگه چینل ها رو باز میتونین، یوتیوب دارین، در یوتیوبتون اکانتون لاگین هستین باید ویدیو رو باز بتونین. اما اگر من لینکش بر شما میتونم شما کلیک میکنین و باز نمیشه حتما یا در مموریتان یا اینترنتتان سلوس یا کمپیوترتان سلوس یا که اگر باز میشه پاپ اپ بلاک دارین که باز نمیشه. خود براوزرتون پاپ اپ بلاک داره که بلاک میکنه یا فایروالتون است تمام میشه. اگر شما نشته کنین بر من براتون کمک میکنم. یک فکایی یادم اومد که براتون میگم بسیار خنده‌دار است که یک نفر به سیستم ادمنستریتور میل سرور خود شکایت کرده بود که هر روز من ایمیل کار نمیتونم، من ایمیل روان نمیتونم. سیستم ادمنستریتورش گفته بود خب ایمیل کار که نمیتونم تو بر ما باید اول میدادی
یک ایمیل بر من اشتک کو که ایمیلت کار نمیده، باز من ایمیلت جور میکنم. او که در صورت ایران مونده که در صورت که ایمیل من نباشه من چطور ایمیل کنم برای که ایمیل من کار نمیده. از امو خاطر ما زنگ زدیم که در تلفن گپ میزنم. منتها مزاحش دیست که یگان دفعه پشت نخوت سیاد نفر رو روان میکنن. انشاءالله ما میخوایم که شما رو کمک کنم و شما انشاءالله خود کمک کنین و عزیزانتان کمک کنین. پناه شما عزیزان همه و خداوند بزرگوار و تعالی باشه. خدا حافظ.